بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در برنامه روح رمضان هستیم از کانال 2 تلویزیون شارجه در خدمت شما بینندگان محترم. در جلسه گذشته پیرامون انفاق صحبت کردیم و آیات انفاق از سوره بقره، آیات 265 و 266 و 267 و 268 و هم دیگر مرور کردیم و توضیح دادیم، ولو اینکه اشاره و مختصر بود. ادامه آیات اینطور می‌فرماید که و ما انفقتم من نفقة او نذرتم من نذر فإن الله یعلم، یعنی آیه 270 سوره بقره. ممکنه کسی بگوید ما که انفاق کردیم کسی نفهمید، ولی الله فهمید. میفرماید و ما انفقتم من نفقة او نذرتم من نذر فإن الله یعلم. قطعا خدا میداند. شما برای کسی که انفاق کردید یا نذر کردید خدا فهمیده. اگر انفاق لله بوده خدا فهمیده، اگر نذر لله بوده خدا فهمیده، و اگر انفاق لله نبوده هم خدا فهمیده، و اگر نذر لغیر الله بوده هم خدا فهمیده. پس نگویید ما انفاق کردیم ولی معلوم نشد، بالاخره کسی فهمید نفهمید. برای کسی که انفاق کردی فهمید. شب بود، روز بود، مخفیانه بود، خدا فهمید. تمام شد. در میزان حسنات شما ثبت شد و مهر خورد و این میمونه برای روز قیامت. میفرماید دنباله آیه 271 ان تبدوا الصدقات فنعما هی. اگر صدقات را ظاهر و آشکارا بدهید، مثل زکات واجب هست. زکات واجبه. شما حتی اگر کسی بهتون گفت که شما الان دارید به فقرا میدید، بله این سالانه ما زکات واجب هست، مثل نماز، مثل روزه. آقا ما وظیفمون هست که زکات بدهیم و زکات یکی از ارکان اسلام هست. بر ما واجب هست که هر سال 2.5% از اموالمون که انباشته شده یا در مغازه یا در کارخونه یا در انبار هست به عنوان زکات اخراج کنیم. منتی هم نیست، وظیفه شرعی است و کان الله غفور رحیم. ما زکات را مثل روزه، مثل که ماه رمضان هست ما روزه هستیم، خب زکات به خصوص در ماه رمضان که بعضن یا بیشتر مسلمانان زکاتشون رو در ماه رمضان قرار میدهند. پس ان تبدوا الصدقات فنعما هی، چیز خوبیه. دیگران هم تشویق میشن. خوبیش در اینه که دیگران تشویق میشن، شما رو میبینن یادآور میشن که ای پس ما هم پول داریم، بریم مغازه رو حساب کنیم یا حساب اونو چک کنیم ببینیم ما چقدر باید زکات بدیم از 2.5% از اموالمون. بعد دنبالش میفرماید که و ان تخفوها و تؤتوها الفقراء فهو خیر لكم و یکفر عن سیئاتکم و یکفر عنکم من سیئاتکم. اگر که مخفی کنید و مخفیانه به فقیر بدهید، درش اخلاص بیشتریه. حالا مخفیانه کی میشه؟ ممکنه اموالی که غیر از زکات باشد، مثل صدقات روزمره، مثل انفاق روزمره که ما به فقرا میدهیم. شما بروید از احوال فقیر بپرسید بدون کسی بفهمد، به حسابشون واریز کنید. چک بدهید، نقدی بدهید، به کسی بدهید که به فقیر بدهد. پرسید کی بوده؟ فاعل خیره. ما درباره شما و خانواده شما پرسیدیم، فهمیدیم که شما محتاجید. بفرمایید. توجه کردید؟ پس بنابراین اگر که مخفیانه به فقیر بدهید اجر بیشتری دارید، اخلاص بیشتری درش هست و سبب میشه که خداوند گناهانتان را بیامرزد و یکفر عنکم من سیئاتکم. به وسیله این انفاق مخفیانه گناه شما بخشیده می شود. کدام یک از ما گناه نداریم؟ کدام یک از ما ادعا می کنیم که ما پاکیم و گناه نکردیم؟ مگه میشه؟
بشر به حکم بشر بودنش گناه میکنه، حالا یا صغیره یا کبیره گناه هست، ولی این انفاق به شکل مخفیانه گناه رو هم پاک میکنه. چه خیر، چه فضل، چه نتیجه بزرگتر از این که ما به وسیله انفاق گناهانمون پاک شود. پس بنابراین یکی از فواید انفاق به شکل سری و مخفیانه سبب بخشایش گناه می شود. بعد می فرماید که در آیه بعدی لیس علیک هداهم ولکن الله یهدی من یشاء، شما وظیفتون هدایت اینها نیست، وظیفتون راهنماییه، نه این که دیگه حالا اگر هدایت نشدن به عهده، نخیر، به عهده شما نیست، به عهده ماست. بعد میفرماید و ما تنفقوا من خیر فلانفسکم، هر کار خیری انجام دادید برای خودتونه. و ما تنفقون الا ابتغاء وجه الله، هر چی که انفاق کردید و ما تنفقون الا ابتغاء وجه الله، برای رضایت خدا بوده، بی نتیجه نمیماند. و ما تنفقوا من خیر یوفى الیکم، هر خیری انجام دادید پاداشش رو خواهید گرفت. این مطمئن باشید، این مطمئن باشید و به شما ستم نمیشه و ظلم نمیشه. درباره فقرا میفرماید فقرایی که احصار شدند در راه خدا و نمیتوانند جهاد کنند، یعنی اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم که بعضاً بیگونه فقیر بودند که هزینه رفتن به جهاد هم نداشتند، لا یستطیعون ضربا فی الارض، از لحاظ شخصیت و حیثیت در ظاهرشون پیدا نمیشه که اینها محتاج و فقیرند. میفرماید یحسبهم الجاهل اغنیاء من التعفف، انسانی که نمیدونه فکر میکنه اینها پول دارن از بس که اینها عفیف و پاک دامنند، یعنی دست درازی نمی کنند. صفت دست درازی و گدایی و طلب ندارند. انسانی که نمیدونه میگه این خیلی وضعشون خوبه، پیراهنی خیلی خوبیه، ظاهر خوبی دارند و ظاهرا اینها بی نیازند، ولی در داخل هیچ ندارن. لذا وظیفه ما جستجو از احوال فقراست، جستجو از احوال فقیران است. آقا ببین این داره اجاره خونه‌شو بده، این داره فیش برقشو بده، این داره هفته یک بار برای خودش گوشت بخره، این داره که شما بلد نیستید به همسایه بگید، به کسی دیگه بگید، بغل دستیتون بگید درباره فلانی یه تحقیق مخفیانه دربارهش بکنید که آیا وضع مالیش چطوری. بعد از یک هفته من میام گزارش رو از شما میگیرم. رفتی تحقیق کردی گفتی آقا این هیچی نداره، وضعش خراب، بدهکار، منتها روش نمیشه جایی دست دراز کنه، به این بدید، به این کمک کنید. این روش به وجه احسن کمک کردن هست. پس بنابراین تعرفهم بسیماهم لا یسألون الناس الحافا و ما تنفقوا من خیر فإن الله به علیم، هرچی انفاق کنید خدا به آن آگاه است. میگویند انفاق از دو طرف است، یک دهنده و دو گیرنده، کسی که میگیرد. یعنی شما موظفید اموالی که از صدقات و خیرات دارید که از آن فقراست، امانت فقیر نزد شما هست، به وجه احسن به دست فقیر برسانید. نه اینکه بعضا میشینن توی دفترشون، بعد رمضان تا رمضان که میاد مردم هر کس میاد شناخت و نشناخت آقا بگیر ببر، اینم برای تو، این فیشه، یا این عرض شود که میزو باز میکنه، بعد پول دست میاره، بسته به این بده، بسته به این بده. آقا اینا کیان؟ حالا بالاخره هر کیان. نه بشناس این اموال تو دیگه نیست، این اموال فقیره، به دست فقیر برسان، زحمت بکش، جستجو کن. توجه فرمودید؟ پس بنابراین اموالی که از زکات هست، از شما صاحب آن نیستید و فقیر صاحب آن است
و به فقیر بسپار، نه این که هر کس آمد ولو این که نشناختی شما بدهی، از اموال دیگران به کسی دیگر میدهی. این خیانت در امانت است. خیانت در امانت کردی. چون میگه من حوصله ندارم، یعنی چی؟ وظیفت زحمت بکش، بپرس. دنباله آیه میفرماید که الذين ينفقون اموالهم بالليل والنهار سرا وعلانیه، شب و روز. یادتونه در سوره فاطر آیه 29 خوندیم که الذين، اونهایی که ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیه یرجون تجارة لن تبور. یادتونه اونجا؟ اینجا هم شبیه اینه، الذين ينفقون اموالهم بالليل والنهار سرا وعلانیه، شب و روز انفاق میکنن آقا، مخفیانه و آشکار. اینها هدفشون الله هست. میفرماید که فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون. اینها اجرشون نزد الله هست، نه ترس و دلهوری برای اونهاست در روز قیامت و نه حزنی، جاشون تو بهشته. لذا میفرماید المؤمن تحت ظل صدقته یوم القیامه. انسان مؤمن زیر سایه صدقه و انفاقی که کرده است در روز قیامت. و ممکن است هیچ عملی شما آرزوی تکرار آن نکنید جز صدقه. در آخر سوره منافقون داریم که میفرماید که بعد از این که لا تلهکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر الله و من یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون و انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی احدکم الموت فیقول رب لولا اخرتنی الى اجل قریب فاصدق و اکن من الصالحین. اگر مرا برگردانی که انفاق کنم خیلی خوبه. هیچ عملی انسان آرزوی تکرار آن ندارد جز فاصدق و اکن من الصالحین، خیلی صدقه بدهم، خیلی انفاق بدهم. حالا کسی که خدا بهش توفیق داده، اینجا که میفرماید الذين ينفقون اموالهم بالليل والنهار، شب و روز، سرا و علانیه، هم به شکل مخفیانه و هم آشکار، اینها اجر عظیمی دارند. لهم اجرهم عند ربهم لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. روز قیامت که همه محتاج اطمینان هستند، محتاج این هستند که خداوند بهشون رحم کنه، محتاج این هستند که خداوند گناهانشون رو ببخشد، محتاج این هستند که خداوند بر آنها منت نهد و به بهشت ببرد. این به درد شما میخوره، اونجا به درد شما میخوره، این صدقات و این انفاق. حالا هم ماه خیرات هست، ماه انفاق هست، ماه دهش هست، ماه بخشش هست. آقا انفاق کنید، پول بدهید، بذل کنید، به فقرا برسید. این پول به درد شما نمیخوره. اونهایی که پولدار بودن، این رؤسا، پادشاهان، بزرگان، میلیونرها، میلیاردرها که مردند با خود بردند؟ نه، همه پشیمانند که چرا اون چی داشتن انفاق نکردند. همه زبان حالشون اینه که یک دقیقه زنده بشوند و اون چی که دارن انفاق کنن، دوباره برن توی قبر، ولی دیگه نیست. حالا من و شما فرصت داریم اون چی که داریم انفاق کنیم. آقا انفاق کن تا خداوند هم بر تو انفاق کند، و انفاق کن که روز قیامت به وسیله انفاقت مقام بالایی داری، گناهت بخشیده می شود. خوشا به حال کسی که در فکر فقراست، در فکر انفاق است، در فکر بهترین انفاق است. چگونه انفاق کند که درش ریا نباشد و تظاهر نباشد و لله نباشد و خدا از او بپذیرد. لذا در اینجا میگیم ربنا تقبل منا، خدای از ما بپذیر. ولی اینکه اگر درش ریا و تظاهر باشه، خداوند از ما
نمیپذیرد. آیاتی که خدمت شما عرض کردیم آیات انفاق بود. در 2-3 جلسه در رابطه با انفاق صحبت کردیم و هدف این بود که یک یادآوری بشود برای ما و شما که اهل انفاق باشیم، اهل دهش باشیم و یادآوری شویم یا خود را یادآور کنیم به این که این اموالی که در اختیار ماست امانت است. اگر انفاق نکردیم ما میمیریم، این اموال موکول می شود یا این که تبدیل می شود دست به دست کسی دیگر، میراث بر می برد. در حدیث داریم که وقتی که انسان بمیرد 3 چیز با خود می برد. انسان 3 چیز همراهش هست. یکی اموالش، یکی اعمالش، یکی خانوادهش. حالا از این 3 چیز 2 چیز بر می گردد. اموالش و خانوادهش بر می گردن. چه همراهش هست؟ اعمالش. اعمال شما هم انفاق بوده. این انفاق به درد شما میخوره. در قبر شما، در زندگی برزخ شما و روز قیامت. اون روز این که لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. هیچ کس به درد هیچ کس نمیخوره. نه پول، نه فرزند. فقط دل پاک صیقل از نور توحید و اعمال صالح. من عمل صالحا فلنفسه و من اساء فعلیها. کسی که اعمال صالح انجام داد برای خودش. هیچی به نفع خدا نیست، به نفع الله اینجا نیست. خوب کردی برای خود کردی، بد کردی بر علیه خود کردی. پس بنابراین یکی از راه‌های خوبی انفاق است. و چرا انفاق روش تاکید شده؟ برای اینکه انسان‌ها صفت بخل درشون هست. و من یبخل فانما یبخل عن نفسه والله الغنی و انتم الفقراء. کسی که بخل ورزد بر خود بخیلی کرده است. خداوند بی نیاز است، شما محتاج الله هستید. پس تا زمانی که فرصت از دست داده نشده، تا زمانی که فرصت باقی است، تا زمانی که ما می توانیم انفاق کنیم که دیگه وقتی که مردیم هرگز نمی توانیم. بدیهی است که انسان که بمیرد دیگه عاجز است و در حدیث صحیح داریم که انسانی که مرد پروندهش بسته می شود جز در 3 چیز. یک، صدقه جاریه‌ای داشته باشه، کاری کرده که در دنیا مردم از آن استفاده ببرند، بر مدت‌های طولانی چاهایی در مناطقی که آب نیست حفر کرده، برای مردم آب آشامیدنی در اختیار فقرا قرار داده. صدقه جاریه هست. مسجد درست کرده، مدرسه درست کرده، بیمارستان درست کرده، درمانگاه درست کرده برای فقرا. این صدقه جاریه هست. و یا علم و دانشی داشته بیاد دیگران داده، نسلا در نسل بیاد هم دیگر میدهند، یا هم فرزندان صالحی تربیت کرده که برای پدرشون دعا میکنند بعد از مرگش. خدا کند که ما این 3 چیز را بعد از خود به جا بگذاریم، یعنی هم صدقه جاریه و هم فرزندان صالح و هم علم و دانشی که دیگران دست به دست کنند تا سالها و قرنها به هم دیگر بیاموزند. کما اینکه ما از دیگران آموختیم، اجرش به اون شخصی میرسد که در بدایت به اولین نفر، به اولین شاگرد یاد داده است. حسن ختام برای خود و شما از الله متعال آرزومندم از این که بیننده برنامه روح رمضان از کانال 2 تلویزیون شارجه بودید. کمال تشکر دارم. تا دیدار دیگر شما را به خدا می سپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله وسلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.